سلام و درود، امیدوارم که حال یکایک شما عزیزان خوب باشه. من میکروفون رو بیارم نزدیکتر که بهتر صدای منو داشته باشید. ادامه هفته آموزش موشن گرافیک رو میخوایم با هم دیگه داشته باشیم. چرا من این تراکتور رو جدا کردم و چرا میخوام یک داستان دیگه براش کلا تعریف کنم دلیل داره. خب ما گفتیم میخوایم تراکتور چرخاش بچرخه و وارد صحنه بشه. این اتفاق به شرطی رقم میخوره که تراکتور ما اجزاش از همدیگه جدا باشه و اینجا همینجوری که میبینید خب اجزاش از همدیگه جدا نیست و دبل کلیک نمیشه کرد روش دیگه. دبل کلیک کنید نهایتا همین فایل رو ما نشون میده، بیشتر از این نمیتونه. پس نکته مهم، من فعلا پاکش نمیکنم. خب میذارمش بالای یا پاکش هم کنم مثلا مهم نیست، فقط برام جاش مهمه که جاشو بدونم. بالای تپه خاکی بوده، بالای تپه خاکی. من این رو میام اینجا و میتونم به روش های مختلفی دیلیتش کنم. من ترجیحم اینه از رو کیبورد بزنم و فاتحه این تراکتور خونده بشه و جاش هم اینجاها بود دیگه بالای تپه خاکی. من کنترل اس رو میزنم، خب این فایل ذخیره بشه. منهای این افتر افکت رو میزنم، فایل الستریتور شما از قبل باز کردم که وقت شما رو تلف نکنیم. این رو بعد از هم سپریتش کنم خود تراکتور رو و اینجا اگه بخوام این کار انجام بدم یه کار عبث و بیهوده‌ایه و به فایل اصلی ما هم ضربه وارد میکنه، چرا که فایل اصلی ما دستکاری میشه. من چیکار میکنم؟ به خاطر اینکه فایل اصلیمون دستکاری نشه، اول میام یک پروژه جدید ایجاد میکنم، یک نیو رو من اینجا میزنم و نوشته تو چه ابعادی میخوای. هر ابعادی رو میتونید انتخاب کنین. من از اونجایی که خود تراکتور برام مهمه همون 1080 میتونم بذارم یا هر ابعاد دیگه همون 1080 رو میذارم سر جاش بمونه. و اینجا یک سری مودهای رنگی وجود داره بچه. 300 پی پی آی زیاده بچه واقعیتش. برای اسکرین همین 72 پی پی آی کافیه، پیکسل پر اینچ. و دلیلش هم اینه که 300 پی پی آی برای چاپ استفاده میشه، یعنی این تراکم پیکسلی خیلی بالایی داشته باشه و مود رنگیش هم که همون آر جی بی باشه اوکیه. حالتش هم اینجا 1080 گذاشتین روی پیکسل باشه حتما بچه، موقع سانتی متری پوینت چیزی نباشه. خب این از این. من کرییت رو میزنم، یک صفحه برای من ایجاد میکنه و توی این صفحه میخوام چیکار کنم. میام این رو کنارش کلیک میکنم، کنترل سی میزنم، میام اینجا و کنترل وی. این رو به من تحویل میده. چه چیزهایی رو اینجا من میخوام داشته باشم و حالا یک سری دستکاریایی روشون اعمال کنم. میام و این کار رو میخوام انجام بدم. میام لایه‌ش رو باز میکنم. این لایه رو که باز کردم بچه ها، میام و چرخ رو به صورت جداگانه ببینم میتونم انتخاب کنم. این چرخ رو خب میبینید سلکت شد و من این چرخ رو که سلکت کردم میام از این لایه اصلا پرتش میدم بیرون. قبلا هم بهتون گفتم اگر از این لایه پرت نشد بیرون، ریلیز تو سیکونس رو میزنیم و حالا دیگه یه جورایی میتونیم هر جای دلمون میخواد بندازیمش بیرون. من بذارید یک بار کل رو انتخاب کنیم. خب ریلیز سیکونس رو بزنیم برای کلش و حالا میتونیم بیاریمش بیرون. من روی کل نزده بودم اول. خب اون اومد بیرون. خب چیز دیگه که باید بیاد بیرون چرخ جلو هستش. من چرخ جلو رو ببینم. آخ اینجا ایراد کار یه جورای خودشو بعضی جاش نشون میده توی طراحی. من باید اینا رو همه رو با هم دیگه بیارم بیرون. میبینید الان بذارید ببینم این ستایی که انتخاب کردم کل چرخ جلوه. بله هر ستاشه. پس من این ستا رو انتخاب میکنم، اینها رو میارم بیرون. الان این ستا که اومدن بیرون من ترجیحم اینه هر ستاشون رو با هم دیگه انتخاب کنم و کلیک سمت راست کنم و گروپش کنم. اینها بشن یک گروه و فایل های اضافی که اینجا وجود دارن پاک بشن. این روش رو که دیگه باید یاد گرفته باشین، دیگه چیز خاص و پیچیده ای نداره. من این رو یه تراکتور دارم، یک قسمت های مختلفی داره. شما میتونید قسمت های دیگه بهش اضافه کنید و اینها رو به صورت جداگانه انیمیت کنید. برای مثال چیز دیگه که میشه انیمیت کرد این تیکه است. بذارید ببینم اون تیکه به علاوه این تیکه. من ترجیح میدم که این دوتا تیکه هم بیان بیرون. آقا
بیام بیرون. خب و این مشکل کار رو میرسونه. من اگر بخوام اون دوتا رو بیارم بیرون باید رنگ این رو با این یکی کنم وگرنه مشکل میخورم. خودشو لو میده که اومده رو لایه رویی. چه کار کنم که رنگ این با تراکتور یکی بشه؟ اینو رنگ تراکتور لایه‌اش رو انتخاب میکنم، میام توی سربرگ پراپرتی و اینجا میتونم از این رنگ ها مثلا میگم به جای اینکه حالا اینم بزنم میتونم مستقیما میام آی دراپر رو بگیرم و اینجا رنگ رو انتخاب کنم. اول خواستم رنگ رو کپی پیست کنم و دیدم الان اوکیه، با اینکه بالاست ولی همه چیز اوکیه. من هر جفت رو انتخاب میکنم و وقتی که هر دو رو حالت انتخاب بودن میام اینجا و گروپ رو میزنم. اونجا میتونم کنترل جی بزنم و گروپ بشن. چیز خاص و پیچیده‌ای نیستش. حالا نوبت به این رسیده که این لایه اضافی رو حذف کنم و همین 4 لایه باقی بمونه برای من به همین ها رو سیو از میزنم. میگه کجا سیو کنم برات؟ میگم موشن 22. میگم نه، من الان شماره 25 هستیم، آموزش شماره 25 هستیم و اینجا اینتر رو میزنم و میاد شماره 25 برای من و اینجا میگم تراکتور. اگه اشتباه ننوشته باشم، امیدوارم که اینطور باشه و 100% اشتباه نوشتم، یه بعد از 30 یه دونه کا داره. خب این رو من کارش رو انجام دادم و ضربدر ایلستریتور رو من میزنم. نرم‌افزار افتر افکت رو باز میکنم، این رو هم باز میکنم، افتر افکت رو هم باز کنم. باید الان بیام فایل تراکتور رو اضافه کنم اینجا. چطوری؟ بذارید پیداش کنم. من تراکتور اینجاست، میام داخل افتر افکت و اینجا اضافهش میکنم و با همین مشخصاتی که هست به صورت کامپوزیشن وارد بشه. بچه‌ها نبرین تو لایه اول واردش کنید و روی تپه خاکی بود اگه اشتباه نکنم تراکتور ما جایی درستش و بله الان همه چیز درسته. میخوام که تراکتور من تقریبا از اینجاها، نمیخوام کاملا هم حالا بگم خیلی کار عجیب غریبی انجام بده، همزمان از اول ویدیوی من تراکتور من از اینجاها، نمیخوام از اولم باشه. ما هم از اولم بود، ما بعدن خود این لایه رو جابجا میکنیم. خب چیزایی که میخوایم رو برای ما رقم بزنه. بچه همه چیز رو داریم لایو انجام میدیم، هیچی از قبل پیش بینی شده نیست و اگر اشکالی هم توی کار پیش میاد طبق آموزش‌های مهمی هم که از ما دیدید، آموزش ها رو عمدن لایو برگزار میکنیم به صورت زنده که اگر مشکلی سر راه بود حلش کنید و شما یاد بگیرید روش حل مسئله رو، حل کردن مشکلات توی همچین کارهایی رو. این گاری مثلا نمیدونم برای چی بازه، اصلا این گاری رو نیازش ندارم. اینا رو فعلا ببندم، من احساس میکنم اینا همه چیز یه جورایی اضافیه دیگه. خب بذارید ببینم چی شد. من تراکتور رو میخوام. چرا؟ خب لایه های مختلفی داریم. من بچه برای چرخوندن بهتره که این انکر پوینت ها هر دو وسط باشن. این انکر پوینتی که من میگم هم پن بیهایند تو پرانتز هم نوشته براتون انکر پوینت، نگین یه موقع اشتباه میکنه. من آر رو میزنم، بعد از اینی که آر رو زدم اینجا یکی فریم میسازم و اینجا میگم که آقا شما 20 دور بزن، 30 دور بزن، 30 دور بزن آقا، 30 دور بزن. یک بار چک میکنم و اوه نه اینجوری زیاده، این خوب نشد. میگم به جای 30 دور شما 10 دور بزن و اشکال کار بچه ها منفی 10 دور. الان درست شد، تراکتور داره رو به جلو حرکت میکنه. خب پس چرخ ما باید رو به جلو به چرخه و تراکتور رو ببره جلو. منتها الان خوبه به نظر من سرعتش، ولی میتونه منفی 8 هم باشه و اینجوری سرعت به نظرم منطقی تره. توی این یکی چی؟ این یکی هم به همین صورت میگم آقا عزیز شما بیا روتیشنت رو بیار برای من، روتیت اول 0 و بعدش در نهایت هم حالا ببینیم این منفی 8 روش جواب میده یا نه. و سرعتش به نظر من به 1 میزان هست، منتها این کوچیک تره به نظر من یکم داره تندتر میشه. نه خوبه، اوکی. بچه اینا رو ایزیز نکنید، من اینو قبلا هم تو جلسه قبلی هم بهتون گفتم. اگر ویدیو جلسه قبلی رو ندیدید من لینکش رو همین بالا میذارم، لینک جلسه اولش رو برید از اول شروع کنید و برید با هم دیگه ببینید، اون رو خیلی کمک میکنه تا اینجا برسید که همه چیز رو به صورت تخصصی آموزش دادیم. خب
بریم برای ادامه کار. این اتفاق افتاد. الان چه چیزی میمونه؟ این هست و خود تراکتور رو که کاری باش نداریم فعلا. خب خود تراکتور فقط اومدیم به عنوان یک پایه و بدنه اینجا باشه. این استاد ما که اینجا باشن، عرضم به حضورتون، این پن بیهایندش رو باید بیارم پایین. چرا؟ چون اگر بخوام این یکم بالا و پایین بشه، خب یکم درد سر برای ما ایجاد میکنه. من این رو میذارم اینجا، خب پن بیهایندش رو، و میگم آقا اسکیل شما بیاد و این میاد پایین و میره بالا. اوکی شد بچه‌ها؟ حالا اینو میذارم رو همون 100 پیش‌فرض خودش، دیفالت خودش. اینجا میزنم میگم آقا تو ثانیه 1 مثلا بیا پایین بشو 80، بعد تو ثانیه 2 خب بشو مثلا دوباره همون 100 خودت. خب الان میخوام ببینم اوکی شد. و سرعت خیلی خیلی پایینه، این اصلا به درد نمیخوره. من با این کوهه که اینجا میبینید، دو تا کوه، یکم زوم میکنم. خب میگم آقا توی چه فریمی؟ اینجا بچه فریم رو برای ما میزنه وقتی حرکت میکنیم. ما هر سی فریممون 1 ثانیه است. خب پس من میام میگم آقا فعلا رو 15 یه تست کنیم ببینیم جوابه یا بازم نرمال نیست. رو 15 و بعدش هم اینجا دیگه طبیعتا و اگه 1 باشه میشه دقیقاً درسته 1 ثانیه. خب بازم بچه متاسفانه اوکی نیست. 30 ثانیه رو تبدیل میکنیم به 6 تا 5 فریم. خب پس من میام تو فریم 5 این رو میزنم اینجا. توی فریم 10 باید بعدی باشه. خب این اوکی. حالا دیگه نیاز اولیه رو کپی کنیم. کنترل سی میزنم، میام اینجا رو 15 کنترل وی میزنم، یعنی بعدی باید اتوماتیک روی 20 باشه. حالا میام 4 تاشو کپی میکنم، میام روی فریم 25 کنترل وی. حالا میام همه اینا رو کپی میکنم، میام توی فریم اینجا 1 و 15 و به ترتیب میرم جلو. کنید بچه اینجا چنده؟ 20. 1 2 3 25 میبینید و الی آخر. نگاه کنید فریما باید یک عددی 5 یا چیز باشن، بالاتر باشن. خب حالا من یکم زوم اوت میکنم. خب همه اینا رو انتخاب میکنم، میام اینجا ببینم. نگاه کنید هرچند بچه اینا رو با اسکریپت نویسی یا با پلاگین میخواد باید کار کنیم، ما جلسات هنوز وارد جلسات حرفه‌ای نشدیم و نمیخوام یه دفعه سورپرایزتون کنم با یه سری کارا. و اینجا من اینها رو انجام میدم و فکر میکنم کفایت کنه. حالا دیگه نیازی نیست من شورش هم در بیارم. شما اگر اسکریپت نویسی بلد باشین میتونید کاری کنید که اینا بدون اینکه این همه زحمت بکشید با یه خط کد همین کارا به صورت اتوماتیک براتون انجام بشه. من اینو انجام دادم الان. خب پیش‌فرضش این شکلی شده. بذارید خب این داره کار میکنه. اوکیه؟ این داره کار میکنه. ما میایم چیکار میکنیم؟ میام اینجا توی این قسمت. خب حرکت چی نمیبینیم. چرا نمیبینیم؟ چون من باید پوزیشنش هم تنظیم کنم. پوزیشنش چجوری تنظیم میکنم؟ اینجا میام پیو میزنم، پوزیشن برای من فعال میشه. اینجا میگم آقا از اینجا یکم عقب‌تر اینجاها مثلا. خب شما توی تا ثانیه مثلا 4 ببخشید تا ثانیه 4 بیا اینجا مثلا. خب یا اینی که بگم آقا تا ثانیه 2 برای اینکه مرتب‌تر بچه چیز بشه بیا اینجا، تا ثانیه 4 بیا اینجا، تا ثانیه 6 هم بیا اینجا. خب حالا اشکال کار کجاست؟ اشکال کار اونجاییه که من بذارید من ببینم اینو فعلا ببینم هش به چه صورته. زود اومد و اینجا باید بذاریم موقعی که فاصله ها رو تنظیم کنیم یکم. بچه ثانیه 1 درسته، تا ثانیه مثلا 3 اینجا باش، ثانیه 3 تا 5 ثانیه رو مساوی تقسیم کنید که حرکت تراکتور کند و تند نشه. خب الان مثلا 2 ثانیه داریم میریم جلو دیگه و ثانیه 7 مثلا میگم دیگه شما برس به این جایی که هستی. خب چه اتفاقی باید رقم بخوره؟ حالا ما یه روتیشن داشتیم بچه‌ها. روتیشن ما الان تا اینجا درست، تا اینجا داره تراکتور درست میاد و حالا میایم سراغ روتیشن. ما ثانیه 3
5 و 7 باید روتیشن رو تنظیم کنیم. آر رو میزنم میگم آقا شما تا اینجا درسته روتیشنت، میریم تو ثانیه 5 میگم آقا ها اینجا روتیشن من یک کم باید تغییر کنه توی حرکت بچه، آروم آروم. و ثانیه 7 یک مقدار دیگه روتیشن من میره پایینتر و این نتیجه کار ماست. میتونه از صحنه هم حتی خارج بشه. نگاه کنید مثلا ثانیه 9 مثلا میگم من پوزیشن بهش بدم برای ثانیه 9 میگم آقا تو ثانیه 9 بیا برو دیگه. خب ثانیه 9 مثلا بذارید 10 دیگه، اینو بذاریم 10 استثنا 2 ثانیه بیشتر بذاریم که از صحنه خارجش کنیم کلا. آقا بیا برو. خب و توی ثانیه 10 من ترجیح همینه روتیشنش که تا اینجا هرچی بوده اینجا بشه منفی مثلا 15. بذارید ببینیم چی میشه. نگاه کنید الان انگار رو زمین داره حرکت میکنه. چرا؟ چون ما روتیشن بریم برای حرکت کردن. میبینید بچه‌ها این داره حرکت میکنه قشنگ مرتب داره تمیز روی مسیری که براش از قبل تعیین کردیم. این آخر نیاز داشت یه مقدار روتیشنش بشه تا مثلا به نظر من تا 18 تا بذارید ببینم موقعی که میاد اینجا اشکال کار کجاست؟ اشکال کار اونجاست که پوزیشنش بالاست. یک کمی باید پوزیشنش اینجا بیاد پایین که اینجا چرخا روی زمین باشه، نباید چرخا بره روی هوا یا روی قسمت‌های چمنی. می‌بینید الان همه چیز فیکسه، خیلی مرتب قشنگ داره همه اینا اتفاق میفته و همه صحنه ما اولش 0 هستش. فقط این ابرها رو من نمیدونم الان کجان. این ابرها اینجان. من بیام پوزیشنش رو پیدا کنم بگم که آقا شما توی ثانیه 0 بذارید کجا انیمیت شدین شما. من اینجا پیو بزنم ببینم پوزیشن اینجا. آها اشکال کار کجاست؟ اینا باید از 0 کلا پایین باشن که صفحه خالی باشه. من میخوام صفحه وقتی میاد بالا همه چیز مشخص باشه. اوکی نه اینی که خب الان ترجیح اینه برای اینکه این موشن گرافیک مون یکم مرتب تر بشه. ببین این ابرا جدان. خب این ابرا هم جدا. بچه این ابرا خب توی بذارید ببینم تو چه فریمی انیمیت شده. توی ثانیه 1 تا از 1 تا 1 و 19 دارن میان بالا اینا. پس من میگم از 1 و مثلا 12 اینا. خب بذارید برم توی این لایه کلاود. خب میگم از 1 این بالایی ها اینو کاری نداریم. اوکی آخ از 1 و 12 به بعد مثلا شما دیگه آروم آروم سر و کلت پیدا شه. بذارید من این رو پیو بزنم میگم که آقا شما 1 و 12 اینا اوکی باش تا ثانیه اصلا 2 خورده ای. خب مونتا اینجا باش الان اینجایی. خب الان ببینیم چه اتفاقی میفته. خب اوکیه من اینجا ایز میکنم اینم. خب برم ببینم مرتب تر شد یا نه. بچه جزئیات رو تو کارتون دقت کنید. ببینید من الان نگاه کنید این میاد بالا این میاد و اینا بعد میان. خب حالا یه مقدار دیر میاد که به نظر من میتونه کمی زودتر این اتفاق رقم بخوره و الان فکر میکنم کار تمیزتر جمع بشه. بله تراکتور ما همین وسط میاد و حرکتش رو انجام میده. میتونیم المان‌های مختلفی بهش اضافه کنیم و یا حالا کارهای دیگه انجام بدیم. توی این جلسه خب الان یه کار دیگه من میخوام انجام بدم و صداگذاری رو میذاریم برای جلسه بعدی. فقط اگه ویدیو رو لایک نکردین همین الان تا صحبت‌های من تمام نشده برید ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید تا بریم برای ادامه آموزش. خب تراکتور که داره حرکت میکنه من یه کار دیگه باید باش کنم. به نظر خود من یه مقدار کوچولویی لرزش میخواد. حالا ببینیم افکت ویگل روش جواب میده یا نه. من افکت ویگل رو میارم. بچه ویگل حالتهای مختلفی داره و میتونید تست کنید ببینید کدوم به کار شما میاد. من مثلا میگم آقا حالت بذارید بیان اول تراکتورم رو دوباره پیدا کنم. تراکتور میگم آقا افکت ویگل ژلاتین آیا خوبه برای تراکتور من؟ خب نگاش میکنم بچه ببینید قرار نیست الان اینجا قضاوتش کنید باید اول کم و زیاد کنیم. مثلا ببینیم آقا مثلا این همون آیا نیم میشه؟ نه این شد 5. پس همون 1 اینو میذاریم اینو افکت رو کم میکنیم. بذارید کمش کنم.
آها، دقیقاً اون چیزی شد که مد نظرم بود. نکنید بچه‌ها، تراکتور یه لرزشی داره و اون لرزش رو من خواستم بسازم، ایجادش کنم. به همین سادگی این لرزشه برای من ایجاد شد. این تعداد لرزش رو ضربش بیشتر کنه. می‌بینید ویگل اسپید، این سرعتشه. من سرعتش حالا یکم که حالا کمه، 5 به نظر من شاید نرمال شه و اینم 4ش همون 2/7 حدودا. بذارید ببینم آیا خوبه. آره، این لرزش تراکتور رو من خواستم شبیه سازی کنم. شما میتونید با حالتهای مختلف اسکیل، حالت مختلف روتیشن، یا بذارید مثلا من اسکیل رو بزنم الان، مثلا اصلا ویگل جلاتین آقا ولش کن. خب بریم ببینیم اسکیل چطوری، چه اتفاقی میفته برای ما. پراجکت اکسپلوریشن ارور، من نمیدونم چیز دیگه رو من انجام ندادم. بذارید من این جلاتین رو برگردم ببینم چیز دیگه ای دستکاری شده یا نه. آها، کلا افکت ژلاتین با همه اونا اومده، پس کل اونا رو نمیخوایم دیگه. الان من تراکتور رو میزنم دوباره. بچه وقتی خواستم پاک کنیم ما اشتباهی بود ترانسفورم و این چیزا رو پاک نکردیم، اونا رو بعد پاک میگن چون با همون افکت اومده. خب این اسکیله داره اتفاق میفته. خب این اسکیله رو من اسپیدش رو کمی بیشتر میکنم رو 5 مثلا. خب بعد امانتش رو، خب مثلا بذار ببینم 5 میشه. 5 برای این زیاده، برای اینم زیاده. این میشه 3، این میشه 3. ببینید اینجوری هم میتونید یه حسی انتقال بدید. مثلا بذار ببینم، مثلا این ویدش مثلا همون 5% باشه، فکر کنم کافیه. الان درست شد. الان اون چیزی شد که قابل قبوله و به نظر من اوکی همه چیزش. خیلی ساده داریم یک انیمیتی انجام میدیم داخل نرم افزار افتر افکت. این لرزشه ایجاد شده، اونا دارن حرکت میکنن و شما خیلی حسای دیگه ای هم میتونید ایجاد کنید. مثلا یک باد بیاد اینجا بپیچه بره و اگر کامنت مثبت برای من بذارید توی قسمت کامنت ها، من اون باده رو ایجاد میکنم، افکت صوتی میارم بهش اضافه میکنم و افکت صوتی ها رو سینک میکنم، هماهنگ میکنم و یک موشن گرافیک خیلی باحال میسازیم با هیچ امکاناتی، بدون اینی که پلاگین های اضافه زیادی استفاده کنیم. حالا پلاگین هایی که داریم استفاده میکنیم هم پیش فرضه خود افتر افکت هستن، هیچ پلاگینی فعلا بیرون نیاوردیم. فقط کافیه کامنت بذارید که آیا مایل هستید که این بادو بسازیم، صداها رو درست بذاریم یا نه، تا توی جلسه بعد همین کارو با هم انجام بدیم. تا درود دیگر، بدرود دوستان.